امشب دیدیش؟ آره. دلت تنگ شده بود؟ آره، ولی این فقط از دور بود. همین برام کافیه. چرا دوباره داری گریه میکنی؟ دلتنگشم. خسته نشدی از بس منتظر موندی؟ نه، ولی اون بهت فکر نمیکنه. برام مهم نیست. تو حتی به عکسشم قانعی. چرا؟ نمیدونم. اون کنار یکی دیگه خوشه. خوشیش آرزومه. تو دیوونه ای؟ آره، دیوونه اون. کاش اونم تو را انقدر دوست داشت. ای کاش. یه جا منو گوشه یه خیابونا پیدا میکنی، سر و وزدمو میبینی، دلت میسوزه به حالم گریه میکنی. آغوش مادر نداشتم، گفته بودم بی کس مهرابت، من امانت مادرم بودم. خداحافظ خاتون بی سایه، قسم میخورم واسه این که عذاب نکشی، هر جا بری مهراب نباشه. یه دنیایی واسه بسازم، اون دنیا که به جز رنگ چشات هیچ رنگی نباشه. گفته بودم بهت ناموس پرستم، یه جوری ازت مراقبت کردم که بعد مرگم هر کی یادم میفته پشت سرم بگه رو دستش نباشه. چرا هر کی به ما که میرسه فقط خیانت میکنه؟ چرا باید تو هر جمعی باشم یکی منو تحقیر بکنه؟ چرا هرچی که سعی میکنم روی این لبا لبخند نمیاد؟ چرا حتی توی خونواده هیچ کسی منو نمیخواد؟ چرا باید حتی مادرم هیچ وقت منو درکم نکنه؟ چرا باید همیشه بترسم که یکی منو ترکم نکنه؟ چرا این همه خوشبخت تو دنیا ولی من یه آدم بدبختم؟ چرا خدا واسه همه وقت داره ولی من تا حرف میزنم تموم میشه وقتم؟